چه بوده؟ سه سفید خالی بینیش. خب بین اسمش؟ ها؟ ها. سلام. سلامت. Söyle bazara kalma. Ben ötüyorum. Ya. Çay çekeyim. Ben yapıyorum. Valla beter oluyor. Ben Valla خوبه؟ داماد. آدم دشای چند حالش بر بی. بازم شویدان هم دارو سی داشت. سمه بس چی؟ حالا خودم بی حالی. پاوشن کنی؟ عشان هدي خمران بخمران ماشين هم بتنام. اوه. هلا. اون ماشی چایی که در را معاملش کنی؟ ها. اون روزایی که خمران معاملهش کنم مثل زنجین هندی آمده. خیلی معاملش شه؟ ها. هم به سلامتی. ها. هم به سلامتی. سلامتی. اینو کنم ایدیله قاچن. دیگه میخوام میخوام چند. داری کنی. سوی مایی؟ اینه بعد اندوم دیدی؟ چی شد؟ خواب سرنه. یا. باید سازی کنی. پشه. موری. بنا موری ورد. چه اما الدنيا بس كنا غالم 16 اما شو في الطابع طبعا مش من امزیه. كده كنا شو معنا مش من خاطر لا داده شونو. لانه ده كنت هنا نه. این چه خوابیانه داری کنی. واصل چند بزرگ چیزی داره. مادر من حق ارث میراث پدری میخوام متى حق ارث میراث پدری میخوام اصلا چی حالا اسم میراث تقسیم چه باید تقسیم کنی تقسیم بکنی یعنی چه تقسیم کنی خیلی خونه پدری من باشه بیا اوشن نه نه جوابی نه ایران شکایت میکنم ارث میراث من حق میخوام ها جوابش هر شکایت دوری چرا ده ما نه حق داری چطور حق تی خیلی حق ناحق کنی نه مادر تی خیلی حق ناحق کنی میخوای ارث میراث بمون میخوای حق منه بمون با حق مبین زینب وای میخوام تا او اندازه شرطی بخیر اسم میراث بخوام برمه او موقع یکی چی کنم بخیر انسان پشیمون اومد که چی چند رو لسون تیموسی یعنی چه پشیمونو بکو الان ایرد زاو الان که بیه ایرو خب موشن بس یزین موشن مناسبت که تایزی
سیتی بیر اسم میراثی کن. یا بابا نگاه خب فعلا اسم میراث من تقسیم حق نشد. خب فعلا تقسیمش نشد. بخوام تقسیمش کنم هم تایی که چی وقت. رأيي بعرف حتى وشان زي كنوم يوم بعيد Mamazdan yağmur yağınca gondamı kesiyor. Biraz tersine çekiyor. ما بازم Kavuzu da oydan gitsin. دیگه فرزند حق داره بودش O hak داره. فعلا میخوام تقسیمش نشه من نفرستم میشه که بخوام اسم میراث نبرم. اسم نبرم. خیلی بیندای تو هم برو استاد بیام شما. اما جای بیشتر تبع او نه نه برو سر بیام الان مدنیا شهر میاری رسیدن و این نتیجه الان یک کاری کنه نزاعتی درم نشنا تا بیاره. بابا این یادم بابا تعریف یادم هرچی؟ که ما آخر سیستماتاسیون نکردیم هرچی ناشته بود کل بیاریم. و تعال دیده تعال وقت باش دو وقتی دنیا اندو ایرو مثال اندو زینب میای گو ارسیم بام. صبرم بخاطر چه نه بخاطر میسی چی بود. همه من زن کنم خب داخل بسنم مادر بدهش که میخواه اصرار کنیم بعد قانونی بنزل اصلا دوست کنی رای ماشی؟ السلام عليكم. بابا دست به هم. اللهم صل. اللهم صل. دست به هم نکن. دست به هم. بله خانم. هنیه برای من. چطور؟ من نبود. چطور؟ سلام علیکم. سلام علیکم. معامله شد؟ ها در رفتم معامله شدم. مبارک شد انشالله بسلامت سلامت به ممنون. با نه تجنه افته منش نه. مال جون زاری خانم. زاری خانم با خدا یک سچی دامش 5-6 ماه 600 تومن. 600 تومن 6 ماه گفتم اگر یه ماشین داشته و ماشین زیر پامو بویه که هی روی نزنیم ها ماشین بریم که یا خراب و بویا این موقع بالاخره یه بچه مریض رو بویا تو خدای نکرده مریض رو بوی یا یه ماشین بسته زیر پامو بویه فرق نکنه مال بینم مرشاد هم هست چه فرقی کنه هم موقع هم نیاز داشتیم تا سوار بود بابا یه میوهیلی پشت ماشین دراشون ماشین داشته بود من خوبه الان ما زنگ اوضاع سرن خیلی خسته بودم نمیدیم آبو زدیم آبو داغونو بیام از ساعت 8 صبح دم اون ماهشگاه دم این ماهشگاه دم اون ماهشگاه تا بازم خدای بنده خدایی بازم خدا برش بیاد این ماشینه بودم گویا خورده چای دارم 35-6 ماه دست سعی کن سر موقع سچید بتایی پاسش کنی دوم چشم نه اونی هی باشن یه سوال پول پیلی میدونیم پرداختی زینب زری خدا بزرگی کنه داریم خدا بزرگی ما اول خدا ندارم دوم خدا ندارم صبح من تونه و پرینه و بازم خدا ندارم الان من داره تمام میتونم رنگ کاجی زری من کاری کنم من دست پا میشکستی من دم من چنه نو من با ماشین کاری کنم
ما همین الان خیال کنی خرج برجی کل آوردم این پس اندازم کل دارم کاری چیدم رفتم تا ماش سنگین اوترت کار چیدم همین پیلی که آوردم خرج ایهیات چیدم ایهیات ایتون پلاستر زدیم ایتون درستش شدیم تعمیرش شدیم کل آوردمش یه پس اندازی داشتیم ساختمون صاحب و بی و مادر ما گول زیبو ولی زینب خانم با خدا قسم من نقشه نداشتم همین الان هم ندارم همین الان هم مو قلبم صافه دلم ایخا اصلا سنه ساختمون بده نام خود بده نام زلی خانم خدا بزن بده نام زلی خانم به نام تو بزنمش نه خط اعلام تا ایگم به نام تو خوش شوقی بود مرد و حرف آقا بزنش ایدون نامو نام زلی خانم خب بزنش چش مو نام زلی خانم ایدونش همین صبح هم که بگو ایران معذر ایدونم تو نام زلی خانم هیچ مشکلی نداره ایخام این چینه این چینه تو سر یه هفته امروز زندونه نرفتی سر زن نرفتی مداواتش خودت مثلا معامله ماشینی مقصره اره معامله ماشینی وقتی عشق عاشقی تو کورشه ما چطور برم دنبالش عشق تو کورشه بود اصلا مانو نیبینه اصلا زمانی که مرشاد ما عاشق تو بیم چشاش کورو بیده مانو ندی مادر چه نداره پدرش هم اصلا ندی نوزادش هم کردن فراموش شه تو خود رو دنبالش یه زنیه تو بر ساخته بود کی؟ زینب ما میرم روزات ما بینه فرام میکنم میرم آزاد شد زینب یه زنیه باردار تو ساخته به مرد که مرشاد آزاده بود خود زینب داخلی ساختمون نیازه ما نیتونم واسم حالا اشکال مرساده که آزار بگو. وقتی یه مالی بود یه ماه بود یه سال بود 2 ماه بود اما خواه یه عمر خان زندگی که بابا خوش به فکر زندگی خوش بوده تو آزارش که مد ترسیری نیست ما آزاد شکنم ما آزاد شکنم نکن باید درست سفر دوشه که های داخلی بود بینید اینم باید سیم بیاریم که این چهریتی نرن داخلش حیوانه نرن داخلش بفرستید ماشین میتونیم نه ماشینش خوبه ماشینش سر حاله داری به منم پسند چی کنی؟ از کال داری خانمه داری خانمه خوام برم تفریح و والی بار نیت کن آقا شن دست در نکنیم بیا بابا بیا هریا بابا بیا میره با بسر ندید نشکنیش ندید محکم بیارش تا برن یه شیرینی هم بیارم سیز بیارم از زیر طوری پیشتن آشنی داره خانم فکر این دست سجیش گروه مسیام یکی رو یه نه آقای خیری پژو پارس 600 میلیون بخو 600 میلیون یا به تاریخ هم که باید بزنیم سی الان 6 ماه الان برج 3 درسته؟ 3 ماه تویسون 3 ماه هم تویزی بود چند ماه 6 ماه درسته؟ های بود چند؟ ای بود برج یه اول زمستون بود چون اول زمستون انشالله تا این پاسش بکنیم یعنی نوشت پژو پاس 600 میلیون هم اول زمستونی بود نه خوبه معاملا خوبه فقط انشالله ببین تکو دست به دست هم دهیم بگو خب تا یه چین بتونیم زندگیمون رو برقرار کنیم باید سه چند روز نرش؟ ها سه چند نرشه؟ ادامش باید ساکسینه تو دست سر چی؟ تو دست سر باید توی صاحب بویه او چه؟ الان سه اصلی کاری کوشی مثل اینه ایگان چه اصل کاری بگو خب یه اصل چه یه هم تحت چه مثلا ما یه نویسن مثلا یه تایتونه بود اصلا ایسی نمیرش؟ یو یه تیمونه بویه با تو آقا بویه یه هم باید 600 تو بنامه همسی؟ حالا بی تا ماشین تمیز نشون داره خانم باید بکن هم داخلیش تمیزه بگو خب هم داخلیش تمیزه هم ماشین سر حال ماشین سر حال داستیچه هم خوبه بکیلو داستیچه هم خوبه فقط یک کمی این جلوش یکی چند رنگی هم بهتر
مهم سلامتیه. با زور یه خونه میسونی ها و بگو ببخشید چی که باید از سچ غالیا الان این سچ بگی خب به نام هوشن سپتابری خوام یه سچ سفیدی بردارم امضا زلی و شنجه بزنم پاش و یه مبلغ خیلی محکم بزنم سیش ایدو بشه حسن دیشب باش حد زیرم که امروز حتما یام که بانک تماس بشه یام و برمشه حسن چه برای شکایت کنه و شکایت و شنجه کنه سچ کنه فرم بزنه بگه چه یه آقا سچ پاس نچه نظرت ایده خوبیه؟ بهترین ایده الان مثلا این فرصت این زمان و جمعونی هم من خبری نیستی من سیکنم بابا خانم ماشین باید مثلشون خوبه سشو جمع باشی بیا عزیزم ما بریم مسافرت بریا بعد ماشی سیام بگو خب انشالله بریم تفریح و بار بگردیم داغ ای چند سال دروریم مدر تو همیسی داری خانم تو نیاز به تفریح داری نیاز داری برای بگردی ها نداشت داری بعد از 12-13 سال بعد 12-13 سال واقعا سخت با دست داره خوبه ماشین پسندی کنی؟ خیلی هم خوبه ما چه؟ مارو چه مو بود؟ مارو چه همه مو بود نه میخوام بشینم پشتش چه فرقی تو کنی؟ راننده ای خب میخوام بشینم پشتش تا هم بشینی جفت دستم خب توی گفتم ماشین نگاه خیلی هم خوبه انشالله تو پشت رکاب باشی شنگه آدم بکن سرگرد و خبر داخل مدارچه برای چی؟ خب من استاد آزاری؟ ندارم مدارچه ما؟ مدارچه تو نمیدونم بیا اینه برم داخل گاز صندوق حواس گستی چی نبوده این داخل گاز صندوق و تا ما دوباره عوض کنم یه دوشی بجرم خیلی اذیت بیام میگه بردی خب ها خیلی خوب الله اکبر خسته و بیا از ساعت 8 تا حالا داخل بنگایل داخل این نمایشگاه واقعا خسته ذره شرینگی بی تابستون و هوا هم داغ زن زدیدم زری خانم همین تند زن زدید رو بیام خب بیا اینه بشور بیا جرابا رو بشور نه خب اون زنی سیم که کار زندگی نه انجام بده زری خانم چه بریم آتیشگاه
هر وقت دلت هوس سفرچیه بگو تا برمه. تا زنگ بزنم هستن یه آنگویم. الو حسن خوبی؟ سلامت بود. ها دیشب خدا حرف زنابی همین فعلا تو بیا و این کار انجام بده، بعدش هر شرطی چه بگو من قبول کنم. بگی خب الان یه مدرک محکمی دست منه، یه مدرک خوبی روشن جی آوردمه، فقط امروز تو باید بیای زیروی تری بیای همون خونه قبلی این مادرم. ها نه اشکال نداره، فقط بیا زیرو یه زوری وانمود کچ، یعنی ایگاری اولی بار تو چمنه دیری یه زیرو همین امروز تری بیای؟ خب باش منتظرتم. خب tamam seçtikleri demek makini hem hessen. İtse çevini. الان یه نام روشن شد. من امضا زدیش از این تاش با یه مبلغ خیلی زیادی بنویسیمش تا فقط یعنی ایت سر روشن داشت و سن چه سن برای شکایت کنه بگید چه ایت چه پاس نچ هیچ یعنی دست روشن خوش. الان هم بخاطری گفتم هستم بیازی رو چون خواهم با هوشن آشنا بوی چه مثلا بعدش هوشن قسم بخیر بگیم یه خانم میشناسم همی مثلا همش بگه چون من خونه تو با آشنا بیام بی سه چنده خب می تا کل پیش رویم هرچی بود. یا الله. زلی خانم چه خبر؟ انشالله فردا پس فردا بریم تفریح بریم یه جایی. نه پارچ فوری نداره بابا پری خانم پارک نه بریم داخل یه جای آبشاری آبشار خیلی باحال. اما بریم بابا بزنید برای پیرن بیا باشه بیا پیرن همون بغل کوتاه بیا کوتاه است آبی برسون زشت. داری خانم چه خبر؟ ماشین دسته؟ چه تنگای مریض هادی امروز نه سر هادی کدام سرم درد کنیم؟ برون بیمارستان؟ نه شب اخوام چه دار؟ چیه سیزن میزنیم تا رستوری میگه تا سیزن زنیم قرص و شربتی نم داد؟ درد اندام خب همون قرصت اصلا موقع استفاده بکن تا خوب بود. ما عادتمونه وقتی بریم دویدور قرص دیدمون یه چیده تابشوی کنیم باقیش این بومی رو چنم یا داخل جیب یخچال یا داخل پلاستیک نه منه. که آزمایش بریم آزمایش بریم آزمایش نمیبره تو جون بخواه چی به؟ دست درگم نه چه سید در بیا سید نخور خواهی ترسون سید نخور بابا نه این ویدیو داره میده
سر خانم تو سر دردی کنم که ایدونم سر درد خوب نیست بیدش کن نچش امول بین تایگوی چه؟ جواب منو ندهی ضابط گفتم حرفت فکر تا بکن میخوام برم میشاد آزاد کنم اونی کنم زینب واسه داخل ساختمونمون فقط تعلیمه آزاد میشید زر خانم زینب حامله بارداره مسئولیتش سخته بابشین پای تعلیمه رو آزادش میگه مسئولیت زینبه تو خود عهده گیری اگه یه مشکلی پیش اومد داخلی هونه داخلی ساختمون نه. خیالش ها نه خب الان زینب حامله بخو بارداره ایره هم چیزی داخلی ساختمون خدای نکرده یه اتفاق پیش بیفته خب ما باید جواب بدیم اما ببینید بابا برات یه رضایتی بده تا مشاد آزاد بویه بگو خب بعد یاری میش هم میرو باش این نشینین صحبتی کنین اصلا شاید مشاد بخواد با تو زندگی کنه بخواد تو زن داشته بود پای تعلیمه اخواست یا نخواست با او تعلیمه میخواد فرار کنه برای خارج از کشور بگو نه خب با تا زندون رضایت در این نشبیسان تا در چه آزاد بود دیگه در آزاد یه بجه امضا کسی تا آزاد شد حالا من اما بینی گون من رو راک مشتاد بده تا بیادر زینب ایرو گون بسته باردار ایران حالا بتا یک کار کنیم ناراکی بسی مرشاد ببریم با ملاقات یه ملاقاتی با مشاد بگیریم باش صحبت بکنیم من که از ناراحتی نرفتم پیشش چهارشنبه ملاقات دار زینب که را بیتش بی چهارشنبه هم ملاقات نزدیک باش ما بریم با مشاد صحبت کنیم ما بریم با مشاد صحبت کنیم بگم آقا یه تیمی چه بشه ما یعنی الان حکم یه خان اینجا میکنم نه بعد بینم خانم بفرما بینم خانم ما الان با مدنی صحبت کردم حرفا دوباره حرفای تکراری رو خب حرفای تکراری ایگو باید مرشای تعدی بدم رو خب که زمانی که از زندان آزاد رو بی باید این چند تا سکن پرداخت کنم ما گفتم شاید اصلا مرشاد بخواد با تو ازدواج کنه بخواد 2 تا زن داشته بود ما خنیت میگه تحت فشار حالا نه هر موقع که ملاقات حضوری داشت رفتید پیشش بهش بگو خواسته امول بنی یه نه من از جواب تا چی ده بعد به ما بود تو انجام ده افتاد باشه صبح دو ملاقات حضوری داره صبح خب صبح یه سریعش بزنی باش را صحبت بگو خواسته امول بنی یه نه من اگه چرا ببین ما هم ناراحتیم هم سی تو ناراحتیم هم سی میشا ناراحتیم هم خودم بینی دردسر زندگی و مشکلات زندگی اون روز زیاده تا هم با بچه و باردار و ایره خدا نچری اتفاقی چی بیفته ما وزاری خانم جواب گوییم چی جواب گویی ایرو باید میشاد آزاد کنیم بیا برای یه جای هونه کرایه کنیم یک کلبه بسازیم یک رفیق خودتو بود مخنی ترم میزاری خانم هسته دلشاد هسته پری خانم الان خوش یه ماشاءالله یه شازنی امول بنی هسته چقدر درد سرسر یه ماست این شما بیا اضافه بگوین بش داری انشالله خط اماله بکن با امول بنی و پری و اینو که بریم با ماشین بریم یه جایی حال نرمی کنیم بیا باش لاخره میشه که بعد در 12 سال یکم رویت واز رو بود یکم یه تفریح بریم سلام سلام خوبی؟ سلامتی؟ سلام خوبی؟ آیسا بستاری؟ کسی خیلو روشندی؟ خوبی؟ آتوزای؟ نوالی؟ من هم هیچ آشنایی که چی روی میه زینب اینو در خدمت بفرمایید ببریم
بیرون خوبه بیا بیا پای بفرم ببارم برو. مدت چند وقت ولی میرسم خوشم. تعذیقه قربونت عزیزی ممنون بلا این چه رفیق دارم زنگ زمو ها که میشام زندونه میشام رفیق دونه میره خب ها الان زنگ زدم من پست کنم ما چه هستن چش بی چه تو بی دایی جون ما خودتون بالا به جان آوردم میشناسم ها درست من حالا چی نشناسم چرا فکر مرشاد مرشاد بس خانواده‌ایه بس خانواده‌ایه یو نومزاد مرشادی اول به این نومزاد مرشاد بی نومزاد زن اولش بی بعد ما مرشاد عاشق زینب بو بی را با زینب ازدواج شه یا اومره شکایت چیدین میریش نال اجرا میریش نال اجرا فعلا یه 10-15 تا سچه فکر کنم میریش بوده به این خاطر شکایت چیده بیش داخل زندان الان هم ما داریم باش صحبتی کنیم راضیشی کنیم چه بسای رضاعتی به مرشاد مرشاد هم الان زن بچهش حامله یه هم اومد ایرو دردسر بیست سری ما الان ما یه اتفاق یه چیزی زن بچهش یا بچهش بس ما نیتونیم رو عوده بجاریمش خب درسته تیبی بس خانده قبول دارم ولی میشا رفیق من میتونم بیخیالش کنم یعنی نیتونی بیخیالش بود پر بفرما که ما چش کن کمشم میکنم 15 تا سچه هم بفرما بهش بده تا برو آزاد حالا من بگیره. نمیرسم خیلی گاه چه رفیق دارم زنگ زدم که میشا چه بزنیم خیلی ناراحتم من الان ما یه سال بود. اونم مشکل تو چی هستن شاید که ما چشی دست در نکنه خب مشکل شو یعنی اینا بس خانواده حالا این دو هست نسبت با دورته نه یه دختر خواهرمه ما زن و خون با دومادم و خواهرم داخل ماشین تصادف کردیم در از بسیاری تایلات خونه اما از دو خطر سفت کن دو دیگه توی ما در ولی- من شاد بحثی ما با این خانواده زلی خانم و زینبین و یکم قضیت مفصلی مرشاد با زینب تصادف که اوورد شیره و عاشق شدیم مو هم یعنی باش رو در بحث کنم چیزا با پسر مو در بحث شد تصادف شدی بعد من زلی خانم رو بیام حقیقت عاشق زلی خانم رو بیام الان هم ما با هم ازدواج شدیم با مادر زینب خب الان زینب. مرشاد خب دیگه دومای زیر خانمان نیسته خب یه دوارم مز دوار خطی مونه در بگو. باش صبح که رازش که تو به اون مز به او شیمونی مرشاد پسر منه ما یه قچه ناراحتم سیش جنابالی که رفیقی نیستی من هم ناراحتم سی مرشاد ولی مرشاد هم امروز در سند بلوغ رسیده در زن ایسه در اومد قاطی مرغا خود قاطی مرغایه من نیتونم بیام تصمیم خوش با تصمیم زندگی شده خوش زینب با تصمیم بیارم باش را تصمیم جلو باید دو ازدواج شد بفر تو وا باید دو خود صحبت کنی دو دی صحبت کنی رازش کنی تا وزار کرده ما اختیار تفریبش بریم اختیارم بینه تا جایی که مثلا کوچیک بی داشتم ولی الان چه خوش به سند بلوغ رسیده خب من نیتونم بیام مجبورش کنم وادارش کنم که این کارو بکنیم هر چی گذشتی دارد نو شاد بعد که گذشته اما کاش حالا گذشت شدیم مریم بکنار اونقدر پاس شدیم ای خیلی کنیم ببر. درستی بود انشاءالله همه چی به وقتش درستی بود الان دو هر چیزی گذشته شد که مرشاد خواسته چه خواهند تمام شد بیرسی فقط 15 تا نخواه والا هر چه بود همین کاره کنه درسته چون که ببین یو نومزاد اولیشه خورشید از چه داد عشق اولیشه هیچ عشقی هم مثل عشق اولی نیبویه بعد ملاز زینب اومد مرشاد گرزی اول ما باش تصادف که اولش خونه خوش عاشق شد و خود یه جورای عاشق شد الان ازدواج شده نخواه گفتم دو بار سه بارم گفتم ولی خب هر کاری بوی بالاخره یه رای داره یا باش هم ایرم درست کنه باشه عرفتون قبول دارم بله میگه هم ولی باید دقیقه خود گذشتش کنی تا موافقی دست رو باز کنی مرشاد آزاد کنی حالا آزاد شکنی میگه جوری کنی خود کاری کنی زن استاد جور کنی دقیقا نیسته که ما چیز کنم یه عمل بنی اگه ایتی راضیش کنی بفرمایید خود راضیش بکنیم ما صحبتری که باش بچیدنه صحبتری باش چیه دارم خب یه جورایی هم راضیش چیدنه منطقه باید مرشاد یه تعهدی بده که وقتی داخل زندان آزاد و بی اومد این مریه میره پرداخت بکنه مشکل دارم گفتم اصلا شاید مرشاد بخواد باد ازدواج کنه بخواد باد زندگی کنه ما الان دوریم که باید 2 تا 3 تا زن داره خب حالا به تا مرشاد آزاد بود بیای زن بچه‌ش برداره برای یه جای کلبه درست کنه زندگیش برقرار بکنه این برنامه هم انشالله درست میشه باشه دوباره میخوام همین حرف بزنم حالا آزادش کنه تو چقدر کاری کنی اصلا جوشی یه طوری جوشی من خواهم که میشی
خب تو که الان رفیق مرشادی مرشاد صبح ملاقات حضوری داره صبح رفیق مرشاد بگو خواسته این مدلی که ما رفتم باش صحبت کردم خواستش اینه اینطوری خواستش انجام بده یا اینطوری بعد جوابش بده حتما یارم توی مرشاد باید شده یه مور بنی یه گذشتش کرد دقیقا آزادش که 15 تا من یه خیلی یه آزادش که خان کمش شکنان جور شکن باشه تعالی میده خوجو ولی تو چیگون زنده مخ نیت جور کنه الان زنش تز بچه دای تجربهش کنه همه تا چیزیں بچه داری خاص ازدواج بکنی گفتیم یعنی یه زن حامله یه نیتره بره دنبال کارگیری کنه نیتره دنبال یک برنامه چه بخواد کمک نشاد بکنه یعنی یه زن بدبخت یه زن حامله ایدنه شنگانه مردم رو ما شکنی نمیده چیز بینید داری؟ رحیمه جا بفروشه ها نه اما برید آقای میگه ببین چی آقا زن ما با جا قبلا خاطرش ندارم اینا نشان رفیق بود دراشون بشن دونا دینه فهمیدم تو چه به ازواج شدی عاشقیه مومن که یعنی با زینب در بحث کنم سیستم ارشاد گلجهی سیستم ارشاد با تصادف چهلی ولی من در خانم دیم حقیقت و من دلم در نگاه عاشق شدی برای نگاه عاشق شد بیم الانم زندگی من برقراره امروز رفتم ماشین خریدم ماهی چه قربونت سر یه ماشین خریدم که بگنم بایم شوی جای تفریح و والیبال روی شو باز بود دقیقا میشه آزار که اصلا ماشین بسیارم ما حقیقت مشاد رفت که من مشاد جدا و بیره همینطوری که ما او زمان مزنیستیم با اون جدا و بیم کارش نداشتم هم کارم نداشت من مشاد نه کارمو داره نه کار مشاد دارم خوش برای زندگیش برقرار کنم تو دست بگیری نه داره ولی میخوام دستم خالیه تا جایی که در توانم بوی کمشی کنم حالا او زمان شاید دست 5 تا اصلا یه تو بسازیم تو یه نام 5 تا جواب بتونم دست خالی اگه او زمان اکی جور درست نرو فرمان چوی بکن؟ حالا چوی هدن؟ بره خواهم چوی خری؟ نه نخواه چوی سیل نخواه این رو مکمه از طرف آوازش کن نه خوبه الان نفت از راه وضعیت مهم زندگی رفیق ما رو آزار کن دای جون الان زندگی در شرایط سخته با این وضع روزگار امروزی با این گرونی و با این بدبختی اینو واقعا سخته هم میشاد داخل زندان سخته زن بسش هم یه آواره انگار جونم یه مونه منه این دیزنی آبیش این هونه مال داری خانمه تا هم هونه فعلا مال داری خانمه ما هم رفتم سنش انتقال دام به نام خوم الان این هونه مال منه نامه مال ما باید تصمیم بگیرم سر این هونه چی واسه چی نواسته تو صابونه و بی فعلا چی رو بیدیم فعلا چی آقا ما درستم آن گاتاقی یا نه آن گالتاقی هم نیستم ولی خب این هونه نیاز یه مرد داشت اون زمان شد تو خود ایگوی با این هونه آشنا بیام و بیدی این حیات چقدر به هم ریخته بی و چقدر افتضاح بی من درستش شدم اینا درست شدم اینا پلاستیک درستش شدیم کم کم زندگیمو برقرار رو بید حالا مشه دومت به نام زینالدیه خیلی بهتر چه فرقی کنه الان هم هر درسی داره خانم به عیبی صبح هم که رو بیارم داخل معذر اصلا ساختن داره نام خوش ما زندگیمو داره خانمه دوست جوی آه تو تنها خیلی فعلا ایگو اینطوری ایگو شاید تو منو دوست نداری؟ یعنی فقط ایگو ثابت میکنه
فعلا تا یک جا خوب رفتیم و فقط باید سه چه بریم برسن. ما کتو آنی آیستی بودیم داره. دیدم خانم دست در نکنه زحمت کشیدی نه همون به یکی سمات سکنیم نه با هم اشتاد صحبت کنم یه خود چه چه بسیشون ما تویدی تو برم مزنی تو با هم اشتاد صحبت کنم لاغاتی من تحریک آزاری بودم خود اصلا باید تا ایکی ولی با این چقدر مسئله نداره به یک پرداخت فقط جو چه بنا اگه به تاکتا پس الا خاطر قصه اگه میره تحت تا چه باد روسی چی؟ صرف پیش بگو مرشاد و اموربنی از بچه‌ای 5-6 ساله بیه که مادر اموربنی و رحمت کنم با هم بزرگی بیه مادر گفتم چون که دختر خواهرمه بخو روشمون مرشاد که پسر بهتره بعد مرشاد ما عاشق عاشقی مرشاد تشنابه خوب ایشو اصلا یه رسم رسومات بیشی داریم که به سیرگانی را حتما نبسونی نبسونی ها باید رسم داشته هرچه بود خوش دل داره نشد والا رسم روزگار قدیمیه اونا هم تخت دیگه در نگاه عاشقی رو بودی نه با آزود دیگه بیزن در بسون امروز دوره عاشقی اما دست میتونی در چون بدون خاطر قصه که با هم راحت نه بودی مرشاد یه دا مقصر مرشاد وقتی خواست یا با زینب ازدواج کنه عاشق زینب بزرگی باید بیمه رضاعت مردینی فراهم بشه رضاعت مردینی اصلا قانون زندگی با رضاعت زن اول فراهم بشه بعد برفت با زینب ازدواج بشه رزوری آقا دیگه اشخاص باید ازدواج کنیم قانون یه ایگو قانون یا بگه تو با حتما رضایت بسون که بخوای باید ازدواج کنیم قانون ایگو زن اول در رضاعت فراهم بکن این بعد اسی برای بکنه غیر اسی ها نومزادش بی زن رسمیش بی زن قانونیش بی اسمش داخل شناسنامه‌اش حسه بعد اومد دوزاچی با یه ازدواج ها اصلی راستی سعی میتونی به ما همین خاطر گم حق با اموربنیه باشه مشکل نداره الان هم درستی بود سختی دونیتونه سختی چنین 100 سال اوله بعد درستی بود بقید 100 سال بده هر پیری بود خود راحتی بود اوور مرز راحتی بود همون 100 سال که میری 60 ساله میری شکر شیرینی زندگی ولی خانم شکر بخوری هم باحالی مثلا آن باش پیر میگی نه اصلا این تاقه نه نوشوزه فکره تو هم بسم زنون کرفشه ما بسم الله خزلوی نبسیم دا سی حالو سی دایی سی وقتی خاطر خاطر حالو حالو همه حال بود چیست چی سیپیلی خاطر و اینه بسان جای مرا مزاو شما بود در مطمئن بود اصلا نزن میشود همه جی که نایده لازم خزاون اصیل گفت بیخوام چی حرف بزنیم اما داریم ما ناراحتی موسی مرشاده خود سه نواتی که وقتی ما رئیس آخر ناراحتی موسی مرشاده ازدواجی ما ناراحتی موسی زینبی که الان ناراحت موسی مرشاد های هم یاد راستی اسمش بیاد اسمش بخدا ساپا بگم که نادر هر شیخ ها متو بنادر خیلی گناه سی خیلی اصلا که باشن خوشحال بی علی شخصیه اصلا من در خدمت بود. ما برام کار نشان انجام بدم ما یه خوابی جونی کنم تا چه بشینه دقیقه یا علی هشومه شاید دست در نکرد ممنونتون خوشحالی بون با که ما چشم کنی واقعا خوشحالیم مرشاد هم گناه داره زنبتش هم گناه داره آلا
ببخشید کار نداری؟ یا علی به سلامت خیر موفق. من اصلا نکن کسی که دیدم سچه بودم سکو سپی سکی خالی بینیش خب بینی اسمش؟ ها؟ ها. من به هرچی بود تو بینی؟ 1 میلیارد بودم تا بتونم سیم نشد مثلا هر چی بگی خب تا یک کار کنم فقط باید سیستمی رو بودی آشنا داری ما آشنا دارم چه ما کار شکن داخل کافی نتی؟ یه خیلی رفیق دارم چی بیا تلبسار شو بیا خون بیا میگم خود بود بهتری خب نه ساقه؟ یا بگی به خاطر زمینی معامله کردیم اوسی یک سچه دام هلا وقتش رفت پاسش نچی مبلغ کسی رو بنویسیم بخواست باشه با هم دنبالش دی طولی کشه مبلغ جو پول میسونه دقیقاً 2 میلیارد 3 میلیارد تا تاریخش هم بذارید تاریخ قبلش تا تاریخش بذار چند رو قبل یعنی این چند رو وش رفت سچه پاس پاس نبودی نچی دیگه کار کن دیگه امضا بچه بودی با امضا میشه بعدی عکسای فرستین تا زدش خیلی کنم بجای مثل است که امضا ویسرشون خودش فرست تا زدش کنم مثل سگ چه دقیقاً جیرش نده باور کنه باشه نو امضا عکس بجای بود فرستون سیت امضا داریم کار نبود ما کار درستی کنم شکل شما مطمئن گفتم که بود؟ نمیزنیم ها خب شرط میگویدم شرط چیز خاص مهم نیست نه این کارت خیلی سنگین ولی کار میشه بخواد با تو ساخته بویه زیاد مهم نیست خودم در مورد کار سوی کنی اصلا خب بابا سر باید بودم سیتی که میداد تا کار درست کنی نه الان میگو نه من دوستان که میشتو کنم حالا بعدا چه کار درست شدیم با تیگام حتما راضی بود نه کار سبی چی شاید نیاد روشن نفهمی اسم ما برم سکن ها به میاد قبلا خیلی بلا واسه ما بودی خب الان هر چه ادامه میبینی به احتمال نیست خواهش اینا پشتمون بکن من هر کاری رو انجام میدم والا من اصلا هیچ موقع چه بگذاشت سیمی نیست فقط یه سیتی ذات نه ازاتون قبلا گذشته مثلا بیلی خیلی موقع قبولی کردم بیام میدارم اون درس ما الان ویدیو کنیم خب بیننده رو بگفتن اشتباه شده چه واسه اعتماد شده من فکر می‌کنم شما سه تا مثلا به دوستاش که نیست که مثلا خاطرشون کنین خاطر میگم اینا سوء استفاده بکن نه خیلی خاطر بس داشتی میگفتی ها من باردار بیام ولی لازم سپیش نبردی ان شاء الله بسلامت سلامت خیال تخت بود خب سکو از صبح خوابم این آقا نشاد خیلی تا باید من باش صحبت ناراحت نیبود باید وش بگم بگم که خاصی اصلا- لاموزنی داره آه یا خوش کویشه یا هم دو تا کار اینو انجام بده. واسه نشان ناراحت بودیم بیام رو نه خواهش بگم نشان نیتیم نه خواستش بگم خب باشه کاشه زنگ بزن میرن درستی کنم خلاصی باش خداحافظ سلام